این بدترین استقلال تاریخ است. جمله‌ای است که این روزها زیاد دیده و شنیده می شود، اما در تاریخ لیگ برتر که قطعاً این گونه است. حالا 5 بازی باقی مانده برای تیمی که انگار تمام انگیزه و توان و انسجامش را از دست داده تبدیل به کابوسی خطرناک برای هواداران شده است. بازیکنان و کادر فنی و مدیریتی می‌دانند یک شکست دیگر چقدر شرایط را بدتر خواهد کرد. سالی که گذشت برای استقلالی‌ها یکی از عجیب‌ترین و ضعیف‌ترین فصل‌های فوتبالی بود که انواع مشکلات را تجربه کردند. هواداران این تیم شکست‌هایی را به چشم دیدند که حتی خیلی از هواداران پا به سن گذاشته این تیم چنین شرایطی را تجربه نکردند و این اتفاق در شرایطی رقم خورد که بعد از انتقال مالکیت این تیم به هلدینگ خلیج فارس با این ذهنیت وارد فصل نقل شدند که یک تیم مدعی برای لیگ نخبگان بسته خواهد شد، اما آنها حتی در حد و اندازه نام این باشگاه هم ظاهر نشدند و پیش از پایان نیم فصل رسما آرکورس قهرمانی لیگ برتر خارج شدند و حالا مانند تیم‌های میان جدولی به دنبال میانبری برای موفقیت و قهرمانی در جام حذفی هستند. این اتفاقات در حالی رقم خورد که عدم ثبات مدیریتی، نیمکت لغزان و نامطمئن، بازیکنان شکننده و ناآماده و فضای هواداری بی‌اعتماد مشکلات این تیم را دوچندان کرد. تغییر مداوم روی نیمکت استقلال، 6 سرمربی و 10 مربی مختلف در تمرینات این تیم حاضر شدند و هماهنگ شدن این افراد با ذهنیت‌های فنی و اخلاقی مختلف باعث شد تا رختکن تیم هم تحت تاثیر قرار بگیرد و بازیکنان هم به شرایطی برسند که ثبات را تجربه نکنند و تحت تاثیر این اتفاق اختلافات درون تیمی هم به وجود آمد که در مجموع این اتفاقات یک مجموعه مدیریتی مناسب طلب می‌کرد که شرایط را سر و سامان بدهد، اما تغییرات چند باره در مدیریت باشگاه، مدیریت مالکیت باشگاه و در ریز و درشت مجموعه مدیریتی تغییراتی ایجاد شد. این تغییرات مداوم و البته نتایج ضعیف باعث شد که هواداران هم نسبت به مجموعه فنی و مدیریتی بی‌اعتماد باشند و تیغ انتقادات کیستر از همیشه باشد و تمامی افراد با هر سابقه و عملکردی همچنان مورد هجمه فضای مجازی و سکوهای ورزشگاه قرار بگیرند. به عنوان جواد نکونام در یک فضای سخت و بی‌اعتماد کارش را آغاز کرد. سهراب بختیاری با نتایج و تغییرات خوبی که حاصل کرد مورد انتقاد قرار گرفت تا سرمربی مطرح خارجی جانشین او شود و در این بین پیتسو موسیمان با اعتماد نسبی هواداران رو برو بود که خود او برنامه‌ای جدی برای تغییر روند استقلال نداشت و کارش را خیلی زود در این تیم پایان داد. یکی از مهمترین دلایل ناکامی باشگاه استقلال اختلاف در کلیه سطوح است. از هیئت مدیره تا کادر فنی و حتی میان بازیکنان. در واقع استقلال اصلاً شبیه به یک تیم و یک خانواده نیست و همه سعی دارند در کلیه سطوح مشکلات را به گردن دیگران بیاندازند و بروند. در هلدینگ شریعت مداری اعلام می کند که تغییرات در کلیه سطوح می تواند انجام شود. این خبر البته که تایید شده نیست، اما تکذیب هم نشده. معنای این موضوع این است که دیگران بدکار کردند. در هیئت مدیره تاجرنیا توییت میزند که من دخالت فنی کمی دارم و غیر این هم یک معنی دارد. دیگران بد کار کردند. بروویچ هم استعفا نمیدهد و میگوید تیم در نیم فصل خوب بدنسازی نکرده و بازیکنانش بالانس نیست. این موضوع هم فقط یک معنی دارد. دیگران بد کار کرده. حتی رامین رضاییان هم در میانه زمین مدام دعوا میکند. این هم باز یک معنی دارد و آن این است که دیگران بد کار کردند. از کل اعضای هیئت مدیره هم تقریباً خبری نیست و کسی مصاحبه نمی کند و سعی دارند دیگران به دام خبرنگاران بیفتند، نه خودشان تا این گونه وانمود کنند که نقشی در ناکامی سهمگین استقلال نداشتند. حتی در بخش معاونان هم بهرام امیری میگوید نمیدانم اشکال کار کجاست، من هم یک هوادارم. این هم یعنی دیگران بد کار کردند. در استقلال هیچ کس هیچ چیز را گردن نمیگیرد. 9 بازیکن گرفتن را 9، انتخاب قطار مربیان را و 9 نتایج را غیره. باید توجه داشت که شرایط فعلی استقلال به خاطر اتفاقات اول فصل، اختلافات، انتخاب سرمربی، کارشکنی‌ها، اخراج زود هنگام و انتخاب یک مربی ضعیف‌تر و عدم تقویت مناسب تیم در نیم فصل و
رخ داده و باشگاه به نوعی در مقابل عمل انجام شده توسط افرادی قرار گرفته که حالا در استقلال نیستند و مسئولیتی ندارند و فحش‌هایشان را هم خوردند و در خانه‌هایشان خوابیدند. طبیعی است که حالا گروه جدید باید در این مورد پاسخگو باشند. در حالی شرایط استقلال واقعاً طوری نیست که بشود کار خاصی انجام داد. در این چند سال یک عده دلال با هماهنگی مدیران تعدادی بازیکن مشخص را به این تیم آوردند و بدون دلسوزی برای استقلال و هوادارانش فقط به فکر جیب خودشان بودند تا هرچه می‌توانند از مدت زمانی که در استقلال هستند بیشتر بهره مالی ببرند. نتیجه چنین مدیریتی که با محوریت دلال‌ها باشد همین است. مدیری که به جای کمیته فنی با دلال و سرمربی هماهنگ باشد و به همان شیوه بازیکن بخرد که ته آن پولی تحجیبشان بماند، نتیجهش چیزی جز این نمی شود که استقلال امروز در خطر سقوط قرار گرفته است. خط حمله استقلال در این فصل شرایط فاجعه‌ای را تجربه می کند و این تیم در 10 بازی که از نیم فصل دوم می گذرد فقط 7 گل زده است. در شرایط بد امروز استقلال خط حمله تیم به اندازه خط دفاع نقش داشته و این تیم در 10 بازی حتی آمار 1 گل زده در هر بازی را ثبت نکرده است. هواداران استقلال تنها باید دعا کند که این 5 هفته پایانی هم به هر صورت و ترتیبی که هست هرچه سریعتر به پایان برسد. خرداد از راه برسد و دفتر این فصل منحوس بسته شود. فقط همین